سیکن خو ای اضافه معلومات است. ما وقتی که می کامپیوتر را باز میکنم اونجا به ما یک مسیج شو شود صحیح است یا نشان بده. اینجا من نمشته میکنم شارتکت ران چی است. اینجا نمشته کردم ریجیدیت نمشته کردم. چی نمشته کردم؟ ریجیدیت کلیک صحیح. در ریجیدیت سه که خو این چیز در کامپیوتر شما ای تو باز نمی باشه صحیح است. فهمیدین؟ سه که اینجا ما صحیح است. کدام آپشن کلیک میکنم؟ لوکال ایرا کلیک کو. وقتی که ایرا کلیک کردی باز اینجا بیا سافتویر کلیک کو. چی را کلیک میکنم؟ سافتویر. در سافتویر چی را کلیک میکنم؟ مایکروسافت. در مایکروسافت اینجا پایین بیا صحیح ویندو این فولدر است. اینجا پایین بیا ویندوز اینجا یک فولدر این ویندوز کدام فولدر بود؟ ای بازی را کلیک کو صحیح است. ایرا که کلیک کردی باز اینجا بیا ایرا که کلیک کردی باز ویندو یک فولدر دیگه است با نام چی است؟ ویندوز لاگین. بازی را کلیک کو صحیح کو ویندوز چی؟ لاگین. ایرا کلیک کو ایرا که کلیک کردی باز اینجا بیا اینجا باز اینجا بیا در اینجا ما چی را انتخاب میکنی؟ در اینجا بیا در اینجا میگم بالای چی کلیک میکنم؟ بالای امی کلیک کو. خود اینجا میگم ایرا کلیک کو ایرا کلیک کو صحیح کو اینا ما پاک میکنم. اینجا نمشته میکنم چی نمشته میکنم؟ اینجا نمشته میکنم کابل انگلیش لنگویج یا نمشته کو آی تی टीचर صحیح است. آی تی टीचर چی اینا نمشته میکنم اجمل صحیح اینا نمشته کرد اینا اوکی کو صحیح است. باز اینجا پایین در پایین اینجا ما my phone number اینا نمشته کردم صحیح است. اوکی کو وقت بازی را بسته کو. اگر بازی را دیلیت میکنی امی مرحله را اجرا میکنی صحیح است. اینا باز بسته کو صحیح است. در کامپیوتر شما ای تو می باشه خون وقتی که مثلا در اینا کلیک کردین اینجا ما پیش کار کردیم به شکل به این خاطری تو هسته اینا بسته کو. اینا از کجا بسته می اینا بسته کو اینا بسته کو اینا بالا کو اینا بسته صحیح اینا بسته کو. در کامپیوتر شما ای تو می باشه صحیح است. بازی را بسته وقتی که باز کامپیوتر را چالان میکنی روشن میکنی اونجا چی میه؟ آفرین مسیج شو میشه صحیح. اضافه معلومات است تو صحیح است. نو باز ببینیم خب اگر اون رو وصل میکنین باز همون مرحله را اجرا کنین صحیح است.